Okay, let's start this session. درس دوم. Second. First اول. Second دوم. فاعل. Yes. Subject. We have 6 subject in Persian, like English. Man. To. For one person. To. She. Yeah. To. Ma. شما. آنها. شما is for respect and is for more than one person. من. تو. او. ما. شما. آنها. من دانشجو هستم. تو دانشجو هست. ما دانشجو هستیم. ما. ساختار فعل ساده. Structure of simple word. Simple ساده. Verb فعل. ساختار structure. می plus به اضافه می plus فعل verb به اضافه am for me. am, at, im, it, and. من میگویم. I say. تو میگویم. من میگویم. تو میگویی. او میگوید. ما میگوییم. شما میگویید. آنها میگویند. میگویند. میگویی. میگوید. میگوییم. میگویید. میگویند. Can you see this word in this person? Where is شنو? When we want to use in simple present, we say میشنوم. میشنوی. میشنود. میشنویم. میشنوید. میشنوند. Can you use this one? You. میخورم. میخوری. خورد. میخوریم. میخورید. میخورند.
آفرین. می نویسم. آفرین. می نویسی. می نویسد. آفرین. می نویسم. می نویسیم. می نویسیم. می نویسد. نو. اید. می نویسید. اید. می نویسید. می نویسید. می نویسند. می نویسند. آفرین. We write خان. میخوانم. میخوانی. میخواند. میخوانیم. میخوانید. میخوانند. می آموزم. آفرین. می آموزی. می آموزد. آفرین. می آموزی. می آموزی. می آموزد. آفرین. Very good. This structure is just for that verb is simple. Yes. One part, no like. Simple means present indefinite like. No. Simple means like گفتم. Just one part, no more than one. But we have some word in Persian have two parts, like دوست دارم. من دوست دارم در دانشگاه تدریس کنم. دوست دارم have two parts. دوست دارم. من دوست دارم. تو دوست داری. آفرین. دوست is the first part is fixed, no change. But the last one is changing according to the Yes. singular and first person. Yes. دوست دارد. ما دوست داریم. شما دوست دارید. آنها دوست دارند. می کنم. شما من نگاه می کنم. تو نگاه می کنی. او نگاه می دارد. ما نگاه می داریم. No. نگاه می کنیم. داریم for دوست. ما نگاه می کنیم. شما نگاه می کنید. آفرین. آنها نگاه می کنند. آفرین. شما بفرمایید. پیدا میکنم. آفرین. پیدا میکنی. پیدا میکند. آفرین. پیدا میکنیم. پیدا میکنید. پیدا میکنند. نه. پیدا میکنیم. پیدا میکنند. آفرین. گوش میکند. گوش میکنم. گوش میکنی. گوش میکند. آفرین. گوش میکنند. آفرین. آدم میزنید. آفرین. نگاه می دارم.
نگاه می دارم نگاه می داری نگاه می دارد نگاه می داریم نگاه می دارید نگاه می دارند خیلی. من دانشجو هستم. من دانشجو. I'm student. okay to be من معلم هستم. پدر من معلم هست یا است. My father is teacher. In the first section. پدر من معلم است. پدر من or he. او معلم است. شما شما معلم هستید. تو معلم هستی تو معلم هستی. آنها معلم هستند. آنها معلم هستند. ما دانشجو هستیم. Asking for plural and asking for singular. Yes. First person. Yes. I. هستم هستی هست. For singular and هستیم هستید هستند. If you want to say I'm a Persian student, you say من دانشجوی فارسی هستم. But if you want to say I'm student, من دانشجو هستم. No دانشجویه. من دانشجو هستم. Yes. دانشجو هستم. او پزشک است. او معلم است. او یا پدر من یا مادر من. من معلم نیستم. Muallim is same for female and male teacher. Yes. معلم. And استاد. استاد We use پروفسور. for both. You can use خانم معلم. خانم means madam. خانم. Yes. Or آقای معلم. Sir. آقا. آقای خامنه‌ای.